السلام علیکم. ما هستم از الله نواز شما در دوخترم هستین وایس اف هزارہ نیوز را و دوستایی که وایس اف هزارہ نیوز رو بله فیسبوک فالو نکرده میتونن بله فیسبوک فالو کنین و دوستایی که تا هنوز چینل وایس اف هزارہ نیوز بله یوتیوب سابسکرایب نکرده شما میتونین سابسکرایب کنین و بچن زنگوله را لگا کنین تا که برنامه از ما در سر وقت بلدشون برسه. دوستای عزیز خسته نباشید. امیدوارم که جور و صحتمند و سرحال باشید. تشکر از محترم استاد نجیب پاینده که بر من وقت دادن که براتون یک چند بیت هزارگی دکلمه کنم. آوازشی در جهان پیدا از را، آوازشی در جهان پیدا از را، رفیق استری میچیده از را، برای نسل آینده وطن خود چراغ پرنوری امید از را. از هر جای جمع شدم مورد دوباره، از هر جای جمع شدم مورد دوباره، در غربت دیگر نمیتونه گذاره. در خمی آوشاری سخته و علی وطن خود جرمونه از 9000. واو بریلین. در هر کنج جهان باشه هزاره، در هر کنج جهان باشه هزاره، در اونج نور افتخار مبارک. واو وندرفول. فقط کافیه که بیل دعال چی، فقط کافیه که بیل دعال چی، روزی روشو جرمه شوای تاره، روزی روشو جرمه شوای تاره. ایت شکریه. تشکر دوستای عزیز دیگه ما گفتنمونه شاعر از این شعر شوکت فروغ می باشه دیگه پیشرفت بیشتر از این برایش خواهانم. تشکرش.